یو سبزادی خوش آمدید. من توصیه‌اش هستم. ما اومدیم بریم کریر بازی مینی ساکر استار یا همون ستاره کوچک فوتبال. یعنی چی؟ مینی آره دیگه میشه کوچیک. خب لود کنه، اما باید یکی از اونا باشیم. از استایلی این خب این شبیه تراویس اسکاته ولی خب حالا آرتول ویدال نه، من خودم بچه میخوام تغییرش بدم. کشور میگردیم ایران رو پیدا کنم. من میخوام تغییر بدم چون خب نیاز 200 بیام کلی باشه. واسه تمرین ما این کریر جدید بزنین، تمرین ما ببینیم خوشحالیش. خب 65 خب بزنین این دفعه میره تو وقت یه ثانیه بگیره تو این تمرین قبوله. این ببینم قشنگ توش زد این گوشه تمرینی ها رو دمم چرا تو ویدیو دارم میزنم، ولی خوبه که از اول با کاراکتر من شما همراه باشین. تمام. خب امیدوارم این تمرین تموم شد باشه. خب بیپ سمی رفت. خب بالاخره تمرین تموم شد. چی تیم بریم؟ خوزستان، پارس جنوبی. اینا چیز زیاد نمیشه مفهومی فهمید. تالوت آها نمیم چیه سابه نمیدونم. پارس جنوب خوب پارس جنوب باره. نه یه دقیقه فکر همین شد. هانتر چیستم شیکارو چی ریدم شد عدد ننوش. آها عدد نمیشه نوشت. اوکی بس هم بزنیم تو های عادی. من خودم شد چه شماره بخوام بزنم حروف بگیره. بریم بازی اولمون بازی تیم ازگل بریم. فعلا بهتر از تاکتیک چیپ استفاده نکنم. یه دقیقه فکر کردم به سوم ترکیب خوشحالی یکی دیگه و بلینگام فقط خب این همینجورایی این تیکه رو بمادش آموزش گو میخوایی آموزش بده. خب معمولیتمون تک میشه. یعنی الان ما بازی رو بردیم یا روی سو هم رفت. خب توتال آپدیت های جدید اومده. مثلا میتونین دست کاراکترتون تتو بزنین. من دیگه چیزای دیگه رو نکردم، فقط چیزی که خودش زده بود نیو رفتم دیدم آره زده تتو متو. یعنی میگه این برای اینه که یه بازی کنیم. فکر کنم زیاد دادم نرسید. خوب تراویس اسکات اسکات زد تو عجیب عجیب. خب بازی اول 3 تا واسه گل 1 گل رفتیم صدر. اولین لیگ تو بیاره لیگ کشور خودت. مکس لول 6 برسی. هر کریر لول 6 برسی یه بخش دیگه باز میشه. فکر کنم بخش تیم ملی باز میشه. ریتینگ زده فیری آقا. ابیلیتی هستی مثلا. خب اسکیپ بده. اینطوری میکنه اولی. مثلا اینو داریم کینگ دایوینگ، اون خیلی خفنه، پنالتی میگیره برات. نه اینو بهتر پاس بده. همش نباید به فکر خدا آدم باشه. بودم 100% گل بزن.
تو فوتبال آدم باید دقیقا همچین کاری باید بکنه. اینجا لبلسی کینگ دایوینگ نبود، عجیب بود که حالا با اون پنالتی داد. بیو یه خلافجات راحت بکنم خوشت یه دقیقه شبیه دریبل بسکتبال تو نبود. اینجا خود این تیکم خودش بکنم دقیقا فیکس میخوام بزنم 82 گفتو ولی رفت رو 81. هیچ فرق چه گولی برای خود بازی هم موزیشای خفنی میگه. خب بازم صدریم اینجا تمرین ما فعلا نمیخوایم بریم تمرین با کس خارش. ما فعلا این یه 100% بزن زیر بکش زیرش. حالا خیلی راحت کشیده شد زیرش. خودت به من دیگه. خب نگاه خود بازی این تیکه من گفت اینو بیار روسته. اونجا هم بده. منم زدم همون جایی که گفت اگه دقت کرده باشه. دفعه قبل باگ. خب شو حالا زده فیری داد میگه این گل مس نه گل مساوی رو زدیم. حالا بدن بازی های خفن مثلا بازی هایی که کریر تور دارن مثل این چیوری بهتون بگم فقط منظورم کریر ورزشی نیست. خب مثلا منظورم ما خودمون آفلاین ترجیحاً دارم که بتونم راحت‌تر پورتا رو بزنم. اونو ده حالا درست کنم آنلاین ها رو سخته. بازی هایی که ما خودمون یه جورایی شخصیت باشیم دقیقا مثلا من تو این کریره اومدم یه جورایی شخصیت خودم رو ساختم ولی حالا میتونم بازم حالا بیشتر بسازم. دقیقا همینه قضیه. من اینکه خودم رو بسازم داستانی که کاراکتر اصلیش خدا باشه یه چیزه شبیه لستافاس شد. چرا شبیه لستافاس شد؟ عاشق لستافاس هم بدن نمیتونم پلی چی بود؟ هیچ وقت هم نمیتونم پلی بدم نمیدونم چه خب تو فیلم شبیه یه کاراکتر دیگه تو فیلم بود ولی عجیب این بود که چیزش فرق داشته. مثلا یه اصطلاح اونجرز میدونم آیرون من زن دقیقا همچی چیزی پاورسز موقعیت رو زدیم تو گل. اینطوری نیست که همش برگش موقعیت رو فری بده. اوله اون تا میکنه بعد یه مدت میزنه خار و مادرمون زدید. خب بریم یه بازی بدید. یه باز توی استادیوم برفی میگم پاس رو ارسال میکنه ولی تا یه دقیقه تو زیر ما غازلینگی ولی خوبه چه گلی میزنه این بازیکن غازلینگی. سو میخواد بره ولی سو نمیره. یعنی گودرت رونالدو رو نه خودم مسی فنم ولی خب رونالدو نمیگم آقا بیار از اینگه بازی فوتبالی زره بحث بکنیم در مورد آقا این که شما با اینا حال میکنین یا نه. بعضی هستن میان مثلا نمیدونم برای مثال رونالدو فنم میان میگن نمیدونم مسی اصلا بدترین نمیدونم فلان و بعض واقعا هستن به چیش از دیان نیدم ولی خب همتی رفتیم به چیشم خوب مثلا خب بعضی وقت آدم میره بیرون به چیش میخوره اینجور آدم ها. یا برعکس یا مثلا این دارم مسی فن یا همچی چیزی بود. ولی من خودم یه دسته از خودم توشم خودم از اون دسته واقعا خیلی خوشم میاد. این که مثل آدمه خب یکی شاید بیشتر دوستش باشه ولی به هر دوتا احترام میده. این آدم واقعا چرا یکی باید بیاد نمیدونم بگه فلانی بده بهمانی خوبه.
ما بعدن مثلا نکته اینه که خود رونالدو و مسی به چپشون هم نیست. مهمترین نکته اینی که گفتم. یا شما بگین چیز حقی گفتم یا ناحق. و همین رو ادامه داشتم میدادم که گفتم بهتر نگم. این چه تموم نمیشه. 2 تا دیگه داره. از 34 تا بازی 5 میشه. بزن اوه چجوری این بازیکن جای تک رو بگیره؟ این بازیکن خدا باشه. اوه این یه ذره سخت. کدوم بر وسط خوب شده اول ما آموزشی. من خودم برای خودم هم یک کریر دارم. حالا ته بازی بهتون نشون بدم. تا اینجا میگیرم. بد زدم نه؟ بد یه فیری بده جونم داشت. حالا من میگم زده فیری. دیدی زده فیری. دیدی زده فیری. این سو میرفت خفه میشد. چون خب خوشحالی مسی هم نبر ولی خب اینجا سو میطلبه. خیلی راحت ریتینگ 10 بابا بنازم. اوه نمیدونم چیه باشه قضیه چیه. شانس شوتینگ ها من اینو واقعا نمیدونم چیه. آقا بهم بگیم اونه که این گیم رو بازی کردن چون وقت حالم نداره بشم انگلیسیشو بخونم. حوصله ندارم. این آموزش کلا در مورد همه بازی یا حتی بازی هم نه کلی چیزایی میخوایم بگید. اگه تونستم اصلا بچه براتون ویدیوش میکنم. ایده بدین مثلا بگید نمیدونم آموزش فلان چی کردن تو فلان بازی. آره دیگه جز به همچی چیز شروع بره ریدم من فقط یعنی همون 3 نفر تو کل بازی تو زمین ما رو گیر آورده. همین چجوری باید بره ریدم چی نکن تو برو بگیر تو بغل خارشو مثل اینکه حتما باید بشودیم. شت ابنا خب میخوام بدم به خودم. ریدم ولی گرفت. رید ولی گرفت. خب همین بذاریم چه آره دیگه این برم میزنم که امکان داره ریواندش برسه به بازی کنم. نه همین رفت تو گل تمام شد. موقع داخلم حالا ببینیم به عشق خودتون یک گل دیگه بزنیم. به عشق خودتون یه چیپ میندازم. تازه حالا ما 20 تایی شدیم 27 3 تا دیگه میریم برای 30 تا رفقا. آقا من راستشون یه قصدی دارم خودم که حالا فعلا بهتون نگفته بودم ولی خب الان دارم میگم دیگه. اینه که 50 تایی شدیم برای لایو استریم نمیم. اگه الانم میشد گرفت من میگرفتم تو یوتیوب ولی خب نمیشه. یوتیوب لایو بذاری باید 50 تا بشه. مشکل داره اون اونجا میخواستم فیس ریویل کنم. کلا همچه گفتم امکان داره مثلا یکی بدون نبینه سوال باشه. هیچ کس نیست میدونم هیچ کس به تخمش نیست. من که میدونم حالا ولی خوب یه سانتک بکشیم. ریدم تو این سانتکم خود زده فیروج میبینی زده فیروج فکرم اینو ریدم. آره اینو ریدم. نه بابا خب تو میرسونیم تمام. یه گل تمیزه
همکاری با همکاری یه گل مشی میزنیم. این آخرین بازیشون انرژی هم داره تمام داره میشه. انرژی مبحث انرژی یه ذره هم بده هم خوب. پشمام آقا من میخوام بزنم با خدا همینو چی ریدم اینو بد ریدم بر خود بشه نه. خب یه گل یا همین بذار حالا دیمی. خب بس این دفعه میذارم. این دفعه نباید گوشه ها رو بزنم. خب بازی هم بردیم. صدر با اقتدار. یه برگزیده های لیگ هست. میخوام آخر ویدیو رو شبیه همونا بکنم. الان بهتون میگم چجوریه. خب چه سمی. خب این نتیجه بازی ها بعد از 8 هفته بریم چیزی به ریتینگ هم بذاره اومد پایین. خب دینم جدول یه دونه مساوی هم تو نگیدم. خب من یه دقیقه فکر کردم تیم دوم گلگوهره پشمام ریخت. اینا بودم ها چیگونی تو. خب بعد از 8 بازی یا همون 8 هفته بریم جدول رو چک کنیم. اول که خودمونیم بابا 21 امتیاز پر اقتدار. دوم با همه بازی ها برد. این گل زده رو نزده. تیم دوم چند تا تیمه 18 تیم. خب میگیم مثل آدم میگیم. تیم دوم آمان گوهر همه هفته بازی هن. این تیم 5 تا برد 2 تا مساوی با 17 امتیاز تو جایگاه دوم. دقیقا مثل خلاصه لیگا. اونم خودم بگم دیگه آقا خفن بشه. تیم سوم مثل کرمان 5 تا برد 1 مساوی و 1 باخت 16 امتیاز. تیم چهارم خوزستان آره خوزستان. این تیم آخه مثل خوزستان چی خوزستان کیه خوزستان خدا دقیقا مثل همون وضعیته. ولی خب امکان داره شاید بخاطر تمازل که اینجا نزده چیز باشه. خدا میگم واسه تیم 5 و 6 در یک وضعیتن. درسته آره. هر دو تیم 4 تا برد 2 تا مساوی و 1 باخت در کارنامه خودشون داره. تیم هفتم و هشتم که یکیان بازم هفتم و هشتم 4 تا برد اینا. ولی به جای 2 مساوی 1 باخت 1 باخت بخشید آقا گذاشته بمرده 2 مساوی دارن. ریدم چی بود؟ آها تیم هفتم 1 مساوی دارن 2 باخت. برعکسش شما برعکس. تیم نهم که نه مساوی نیست. آقا اسمو بعضی نمیخونه. اسمو نمیخوام سریع تا بگم. من رتبه رو میگم. 3 برد 2 مساوی 2 باخت. دهم که استقلال مراسانیه با 11 نه مساوی نیستم. 3-1-3 که میشه به ترتیب برد مساوی باخت. اینطوری میگم. تیم 11 2-2-3 برد مساوی باخت. دقیقا به ترتیبش. 12 دقیقا همینطوری. نه آقا اینطوری نمیگم مثل آدم میگم.
13 که ملوانه 2 برد 1 مساوی 4 تا باخت. این دیگه بگاهی رسمت تیم بدبخت. این تیم 1 برد 1 مساوی چند تا باخت؟ 4 تا باخت ملوان. نه 1 برد 1 مساوی گفتم میشه 5 تا باخت. آزاد قزوین چیز شمسازه رو فکر کنم 15 دقیقا مثل همون هر دو 4 امتیازی. تیم 16 سایپا 1 برد هیچی مساوی نداره 6 تا رو ریده. حالا 2 تای آخرم ریدن کلا دیگه هر 2 تا 7 تا باخت. خب برعکس اینم بود از 8 هفته کریر ما. آره دیگه جدولم که بهتون گفتم اینه لیگا و وسطش گلوم بیت بگاه رفتم. حالا در حال امیدوارم این ویدیو خوش اومده باشه. تا این ویدیو شب خوش و تا قسمت بعدی پیس اوت.